درود و مهر بیکران بر شما. این یک مولتیمتره که دارای دوربین حرارتیه. از شرکت زوئی هست. مدل ZT-R02. ما همه با مولتیمترهای معمولی کار کردیم، ولی این مولتیمتر میتونه قطعات داغ رو به کمک دوربین حرارتی نشون بده. اول جعبه رو باز کنیم ببینیم چه چیزهایی داخل جعبه است و بعد عملاً کار با این مولتیمتر رو به شما نشون میده. خب داخل جعبه یک دفترچه هست. به زبان انگلیسی هست. زبان چاینا نیست. مقادیر رو که میتونه اندازه بگیره در اینجا نوشته شده. اگه تمایل داشتید میتونید دفترچه رو مطالعه کنید. یه پروب داخلشه. که الان اینو بازش میکنم. یه گیره داره که احتمالاً مربوط به دوربین و چراغش بشه. یه کابل شارژ داره. و اینم خود مولتیمتر. اول پراپ رو بررسی کنیم. جنس پراپ تقریبا معمولیه. تا 10 آمپر. کیفیت زیاد بالایی نداره پراپاش. کابل شارژش هم از نوع تایپ C هست. این احتمالاً باید برای اینجا باشه. اول مولتیمتر رو بررسی کنیم. خب چند دکمه روش وجود داره. پایه نگه دارنده. در اینجا بخش شارژش هستش یا اتصال به کامپیوتر. تقریبا تعادل خوبی داره. پلاستیک دورش نرمه. دکمه هاش بد نیستن. حالا روشن کنیم ببینیم چه عمل کردی داره. پراپ مثبت در اینجا، منفی در اینجا و این دوتا هم برای آمپر و میلی آمپر. از لحاظ چیدمانی خوبه. اینجا به احتمال زیاد دوربین حرارتیه و این هم یک LED هستش. خب این قطعه رو گمانم اینجا باید متصل بشه. به این حالت. که اگه مولتیمتر رو به این حالت قرار بدیم این لنز ها آسیب نبینه. البته حدس من این هستش. خب دستگاه رو روشن کنیم و بررسی کنیم. خب من پروب ها رو متصل کردم. چند تا قطعه اینجا گذاشتم. اول میخوایم مولتیمتر رو بررسی کنیم. دکمه هاشو شرح بدم. این دکمه پاور هستش. اگه این دکمه رو 2 ثانیه نگه دارم دستگاه روشن میشه. به طور پیش‌فرض در حالت دوربین حرارتیه. اگر من این دکمه رو در اینجا فشار بدم و نگه دارم میره رو حالت مولتیمتر. حالا تنظیمات مولتیمتر چجوریه؟ در اینجا نوشته خازن، تست دیود، تست بوق و او. و در اینجا نوشته هرتز، ولتاژ متناوب و ولتاژ مستقیم. الان در حالت DC هست روی ولت. در اینجا نوشته ماکسیموم، مینیموم، اوریج و فرکانس. بس مگه روی این دکمه بزنم رفت رو حالت AC. در اینجا نوشته ولتاژ. یک رله داخلی داره که فکر میکنم مربوط به دوربین حرارتیه. هر چند لحظه یک بار صدای قطع و وصل شدنش میاد. یه بار دیگه روی این میزنم رفت رو حالت DC میلی ولت. یه بار دیگه روی این دکمه AC میلی ولت. این دکمه به صورت بالا و پایین نیست. یک دکمه تک کاربره هست. یعنی یک بار باید فشار بدید. بالا و پایین نداره. رو خود دکمه فشار میدید. بس دو جهته نیست. الان رو حالت DC ولتاژ.
منبع تغذیه رو بهش متصل کنم، مثبت و منفی. الان 5.022 داره نشون میده. منبع تغذیه من رو 5 ولته. حالا میخوام ولتاژ رو افزایش بدم. به خوبی داره نشون میده. سرعت خوبی داره. تا 25.3 ولت. در اینجا 3 اضافه است. حدس میزنم که منبع تغذیه من تنظیم نیست. در اینجا مینیمم ولتاژ و ماکسیموم رو داده. ولتاژ میانگین هم داده 12 ولت. ما در اینجا فرکانس رو نداریم چون ولتاژ DC هستش. اینا تست های اولیه دستگاه هستش. حالا اگه یک بار دیگه رو این دکمه بزنم میره در حالت AC. در اینجا به ما فرکانس هم نشون میده. من اینو به فانکشن ژنراتور متصل کنم. مثبت رو به مثبت، منفی هم به منفی، به عنوان منبع تغذیه متناوب روشنش میکنم فانکشن ژنراتور رو. چیزی که بر ما مهمه اینجاست. نوشته فرکانس 477.7 هرتز. روی فانکشن ژنراتور من 478، یعنی به خوبی داره فرکانس رو نشون میده. حالا ولتاژ رو میخوام بالا ببرم. به یاد داشته باشید که این مولتی متر به حالت آتو هست، یعنی دستی نیستش. ولتاژ رو افزایش میدم. فرکانس رو تغییر نمیدم، فقط ولتاژ. حدوداً 7 ولت. حالا میخوام بهش آفست بدم. ببینیم آفست رو شناسایی میکنه. 4 ولت. حالا کمی آفست رو افزایش میدم. 7 ولت. آفست رو قطع میکنم. برگشت رو 7 ولت عادی. ولتاژ آفست ولتاژیه که ما به موج سینوسی اضافه میکنیم. به عنوان ولتاژ DC هست. همونطور که دیدید مقدار کمی از اون رو شناسایی کرد چون ولتاژ DC بود، در حالی که من 12 ولت آفست بهش دادم. فرکانس رو نگاه کنید 477. فرکانس رو افزایش میدم. بردمش رو 4.8 کیلوهرتز. به سرعت به ما نشون داد. خب پس اینم از ولتاژ AC. قطع میکنم. حالا برای جریان باید چیکار کنیم؟ اگر دکمه پاور رو یه بار فشار بدم، نوشت DC آمپر. یک بار دیگه فشار میدم، نوشت AC آمپر. یک بار دیگه فشار میدم، نوشت DC میلی آمپر، AC میلی آمپر. ما میدونیم که این پراپ باید از اینجا برداشته بشه، آمپر در اینجا و میلی آمپر در اینجا. خب حالا این دکمه ها چیه؟ من یک بار روی این دکمه میزنم. الان در حالت آمپر. در اینجا رفت رو حالت مقاومت. نمادش رو نشون داد. اینجا نوشت مگا او. یه تست بگیریم. این مقاومت 100 اوم هست. نوشت 99.5. کمی پایین تر بیارمش. یک بار دیگه. حدوداً 99.6. حالا میخوام این مقاومت رو اندازه بگیرم. اینا مقاومت هایی هستن که مقدارشون کمه. 1.2 اومه. البته نوع پراپ هم خیلی مهمه. تو مقادیر کم. مقدار کمه و دست منم کمی میلرزه. به خاطر همینه که مقادیر رو ثابت نمیتونه نشون بده. ولی حدودی داره نشون میده. تو مقادیر کم ما باید پراپ ها رو به کمک گیره به اینجا متصل کنیم. در حالت آزاد اندازه‌گیری کمی سخت. یک بار دیگه این مقاومت رو اندازه بگیرم. حدوداً 99.7 داره میده. حالا اگر بخوام مقادیر رو نگه دارم باید در اینجا رو دکمه هولد بزنم. این بالا می نویسه هولد. همونطور که مشاهده فرمودید یه مقدار دکمه ها رو باید بیشتر فشار بدم. البته من دستم رو در اینجا برداشته بودم، مقدار اوپن لوپ شد یا باز شد. یه بار دیگه. خب برگشت به حالت عادی. خب بس این از حالت مقاومت.
یه بار دیگه روش میزنم، رفت رو تست بوق. کمی کنده، بیشتر حدس میزنم که مربوط به این پروب ها باشه. خب تست بعدی، تست دیود. نمادش رو اینجا قرار میده. اول این LED ها رو چک کنیم. پروب ها رو برعکس کنم. 2.2 2.4. حالا این 634 میلی ولت. پس دیود رو هم داره به خوبی نشون میده. به مقادیری هم که اینجا میزنه دقت بفرمایید. البته اگر در ویدیو خوب دیده بشه، چون کمی صفحش کوچیکه. خب بریم دستور بعدی. سنجش خازن. در اینجا نمادش هست. این خازن 10 نانو هست. حدود 9.1 داره نشون میده. خازن بعدی. این خازن 100 نانوه که حدوداً 88 داره نشون میده. خب بریم دستور بعدی. برگشت رو حالت مقاومت. خب این تستا رو من مطمئنم شما بلدید. ما بیشتر هدفمون روی دوربین حرارتی. اگر این دکمه منو رو فشار بدم و نگه دارم، LED پشت دستگاه روشن میشه. به عنوان یک نور کمکی هستش. اگه دوباره فشارش بدم و نگه دارم قطع میشه. حالا اگه یه بار روش بزنم وارد منو میشه. در اینجا نوشته آلبوم. یه موضوع دیگه هم بهتون بگم. با این دکمه برمیگردم، این فلش برعکس. اگر این دکمه رو فشار بدم، در اینجا نوشته سیو نمودار. حالت گراف یا نمودار رو به ما میده. ما میخوایم تغییرات رو در طول زمان ذخیره کنیم که به کمک نگه داشتن دکمه سیو میتونیم این کار رو انجام بدیم. پس تغییرات در طول زمان رو برای ما نگه میداره. رو دکمه سیو میزنم. در اینجا سیو کرد. حالا میخوام بیام بیرون. یه بار روش میزنم. یعنی فشار کوتاه. حالا دوباره برگردیم منو. در اینجا نوشته آلبوم. همین تصویری که الان ما ذخیره کردیم. حالا میخوام بیام دومی دیسپلی با این دکمه. این نماد پایین رونده، این نماد بالا رونده. اومدم رو دیسپلی نمایش 50%. حالا بخوام واردش بشم، دکمه اوکی رو میزنم یا اینجا نوشته منو. وارد میشه. حالا با چی کم و زیادش کنم؟ با اینا. 40%. 50%. میخوام بیام بیرون. این دکمه برگشت ریترن از حالت هایلایت خارج میشه. میام پایین. نوشته آتو آف 20 دقیقه. مربوط به دوربین حرارتی. نوشته 1 دقیقه خاموش بشه. و اینم ورژن. نوشته V208. پس این نسخه V208 هستش. این تنظیمات خود دستگاه هست. حالا با این دکمه برمیگردم رو حالت مولتی متر. خب تنظیمات مولتی متر خیلی ساده بود. ما بیشتر هدفمون رو دوربین حرارتی هستش. من اول گزینه ها رو براتون بگم و بعد اینو روی یک بورد عملا چک میکنیم. اگر این دکمه رو نگه دارم نوشته IRDMM میره در حالت دوربین حرارتی. این حالت دوربین حرارتی. باید الان تنظیمش کنیم. تو همین حالت اگر روی این دکمه بزنم حالتهای مختلف رو به من نشون میده. سرعت خوبی هم داره، یعنی سریعا واکنش نشون میده. وقتی متوقف میشه این حالت رله هست. یه بار دیگه روی این میزنم. همه اینا اسم دارن که الان در منو بهتون نشون میدم.
ما بیشتر از این حالت استفاده میکنیم. خب چه گزینه‌ای وجود داره؟ اینجا نوشته یونیت واحد سانتیگراد. در اینجا نوع انتخاب رو نوشته. چه چیزی رو ما میخوایم با دوربین حرارتی نگاه کنیم؟ الان در منو میبینیم. در اینجا مقدار دما رو نوشته، این ماکسیموم و در اینجا مینیموم. حالا تنظیماتش چجوریه؟ اگه بخوام وارد تنظیمات بشم، دکمه منو رو فشار میدم. در اینجا نوشته آلبوم که قبلا براتون گفتم عکس هایی رو که بگیریم اینجا نگه می‌داره. در اینجا نوشته دیسپلی، با این دکمه میام پایین 50%. اینجا نوشته آتو آف، نوشته 20 دقیقه. دیستنس، فاصله، دوربین رو تو چه فاصله‌ای میخواید نگه دارید. رو دکمه منو میزنم یا اوکی، وارد میشه، میزنمش روی نیم متر 50 سانت. به کمک این دکمه برمیگردم. حالا میام پایین. در اینجا مهمه ما چه چیزی رو میخوایم نگاه کنیم. اینجا روی پی سی بی هست 91 سرامیک داره، چوب داره، آسفالت داره. بس چه چیزی رو شما میخواید با این نگاه کنید؟ اینجا انتخابش کنید. چون کار ما الکترونیکه میذارم روی پی سی بی بمونه. میام پایین. ایمیج میگه روشناییش چند درصد، کنتراستش چقدر، دیتایل چند درصد. این روی 100%. دکمه اوکی رو میزنم. الان میتونم روشنایی تصویر دوربین حرارتی، کنتراستش و دیتایل رو تنظیم کنم. دیتایل همون جزئیاته. من تست زیادی با این انجام ندادم. فعلا روی 100%. میام پایین. کنتراست رو میکنم 60%. حالا به کمک دکمه اوکی و دکمه بک میام پایین. نوشته چجوری میخواید ببینید. ما گفتیم روی آیرون رد هستیم، آهن قرمز. این به نظر من بهترین حالته. حالتهای مختلف دوربین رو به شما میده که شما تصویر رو چجوری ببینید. این همه حالت آهن قرمزه که ما بیشتر رو این کار میکنیم. حالتها رو بهتون نشون دادم. یه بار دیگه میام پایین. نوشته واحد چی باشه؟ سانتیگراد. در اینجا ترکینگ رو داده، مقدار بالا و مقدار پایین رو به ما نشون بده. کرس به حالت منحنیه که بهتون گفتم منحنی با این دکمه است. در اینجا محدوده دما رو مشخص کرده، -20 تا 150، حالا 100 تا 550 و این هم حالت خودکار هست. روی دکمه ستینگ. تنظیمات USB که میتونیم USB رو روشن کنیم و بهش متصل کنیم برای انتقال فایل، مثل تصاویر گرفته شده. حافظه داخلی دستگاه رو میتونیم فرمت کنیم. اینم زبان، نوشته چاینا، انگلیسی. اینجا نوشته ریست، یا دوست دارید دستگاه ریست بشه، امکان داره دستگاه قفل کنه یا دچار مشکلی بشه. به کمک ریست و ریست فکتوری اونو میتونیم برگردونیم به حالت پیش‌فرض. اینم آلارم هست، هشدار. اگه هشدار رو روشن کنم میتونم بگم وقتی دما از یک محدوده بالاتر رفت بوق بزنه یا از محدوده اومد پایینتر بوق بزنه، که غالبا نیازی به این نیست چون ما میخوایم روی بردهای پی سی بی کار کنیم. پس میتونید روشن کنید و تعیینش کنید. بازم داره نسخه دستگاه رو نشون میده، ورژن. خب چیز دیگه ای نداره. پس اینم از تنظیمات بخش دوربین. حالا بریم رو دوربین حرارتی. این یک منبع تغذیه است. ما میخوایم به کمک دوربین حرارتی این مدار رو بررسی کنیم. دوربین حرارتی بر شما ایراد رو پیدا نمیکنه، بلکه در تشخیص به شما کمک میکنه. شما باید دانش کافی رو تو مدار داشته باشید، بدونید چه قطعی موقع کار داغ میکنه و چه قطعی زیاد داغ نمیکنه. هر قطعی که داغ کنه نشون دهنده خرابی نیست. مثالش رو براتون میزنم. اول از دوربین استفاده کنیم. من دوربین رو روی برد نگه میدارم. در اینجا دقت بفرمایید. این مقاومت رو داره گرم نشون میده. کدوم مقاومته؟ مقاومتی که اینجاست. این مقاومت بلیدر هست. گرم میشه. حالا در کنارش خازن‌های الکترولیت هستن. روی اینا نگه میدارم. این خازن‌ها گرم نشدن، بلکه بازتاب نور داره. پس شما با دوربین رو طوری نگه دارید که بتونید گرما رو ببینید. حالا شاید در ویدیو خود بد دیده بشه.
تو این حالت به خوبی دیده میشه. اگر من دوربین رو راست نگه دارم، بالای خازن‌ها رو به عنوان گرما نشون میده، در حالی که اینا گرما نیست، یا اگرم باشه خیلی محدوده. حالا در این بخش اون دوتا ترانزیستورهای قدرتن. در ویدیو من دوربین رو کج گرفتم. در حالت عادی اگه دوربین رو به این حالت نگه دارید به خوبی دیده میشه، ولی تو ویدیو بد دیده میشه. به خاطر همین دوربین رو کج میکنم. این سه تا مقاومتی هم که اینجا هستش مقاومت اسنابرن. این سه تا مقاومت با این خازن. به این حالت بهتر دیده میشه. حالا اگه نوع نمایش رو عوض کنم، روی این دکمه میزنم. یه بار دیگه. یه بار دیگه. نقاط گرم رو به صورت زرد رنگ نشون میده. بستگی به شما داره که با کدوم حالتش بهتر بتونید کار کنید. این مقاومت بلیدره که به شدت گرم شده. یه بار دیگه روی این میزنم. خب پس همونطور که مشاهده فرمودید ما میتونیم به کمک دوربین حرارتی بورد رو بررسی کنیم. تشخیص ایراد با شماست. این فقط به شما کمک میکنه توی تشخیص. یه بار دیگه روی این حالت سیاه سفید هست که نقاط داغ رو به صورت سفید نشون میده. بیارم روی خازن ها. بخش آلومینیوم رو کمی براق نشون میده. در ویدیو من دوربین رو کج گرفتم. به این حالت به راحتی دیده میشه. خب همونطور که مشاهده فرمودید بس ما میتونیم به کمک دوربین حرارتی بخش هایی که داغ شدن رو روی بورد تشخیص بدیم. برای تهیه دستگاه میتونید به وبسایت های داخل ایران مراجعه بفرمایید. اگه خارج از ایران تشریف دارید لینک دریافت مستقیم این محصول رو در بخش توضیحات براتون قرار. یه نکته دیگه هم براتون بگم. در این بخش وسط دما رو به ما نشون میده. همین دمایی که اینجا هست. مقدار دمای نهایی در اینجاست. کمترین دما رو هم داره در اینجا به ما نشون میده که اگه من دستگاه رو حرکت بدم شما یک مربع کوچیک رو میبینید در طول صفحه حرکت میکنه که احتمالاً در ویدیو به خوبی دیده نمیشه. خب ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.